дастархони наврӯзии ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, корхонаҳо, муассисаҳои таълимиро дар растаю хаймаҳои идона, ки дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳр густурда шуда буд, намунаи ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ, рамзи Наврӯз, ҳафтсину ҳафтшин ва суманак оро медоданд ва бонувон ҳама либосҳои атласу адрас ва чакан ба бар намуда буданду аз ҳар гӯша садои мусиқию суруд ба гӯш мерасид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳайати ҳамроҳонаш ба гирди деги суманак омада мардумро бо Наврӯзи хуҷасапай самимона шодбош гуфт. ҷашни Наврӯз дар ҳамаи корхонаи муассисаҳо, ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳо ва ҳар хонадон бо рангу ҷилои тоза таҷлил карда мешавад. بهار شد نوروز عجم آمد صبور شد شادی بیرم آمد گلها شده پرخنده سرما شده شرمنده گویا که امیری سال با خیر خوشم آمد نوروز یا فیض تو فیض همگان با گسترده پر از نعمت و ناز همخوان باد. این مژده تو پیک همه بخت و نشان است. هر روز تو نوروز همه پیر و جوان باد. السلام علیکم محترم رئیس شهر. امروز ما با دلی پر از شادی و آرزوهای نیک نزد شما می آییم تا که جشن فرخنده پیک نوروز عجم را از صمیم دل با یکایک شما تبریک نماییم. نوروز عجم نه تنها آغاز بهار و احیای طبیعت است، بلکه رمزی دوستی، یکدیگر فهمی و وحدت در بین تمام مردمان است. محترم رئیس شهر، ما طالب علمان مؤسسه کوشش می نماییم که همیشه دانش خود را صیقل داده با وطن خود صادقانه خدمت نماییم و ما می خواهیم به تمام خاندان تاجیک یکایک آنها این نوروز فرخنده پیک فیض و نشاط بیارد. باز یک بار دیگر به همه شمایان نوروز فرخنده پیک مبارک باد. این دل را باید قرار
بر تاجیکان عادت شده است پیش از همه گویند سلام. ما هم به شما ای دوستان پیش از همه گویم سلام. السلام ای شاه دوران، السلام. السلام ای خوبرویان، السلام. السلام ای دوستان هم ملتان، باز گویم از دل و جان السلام. بر شما از رود سربخش زرفشان السلام. از صفای چشم سارانی بدخشان السلام. از خوجند باستان و ملک ختلان السلام. از تمام تاجیکان و تاجیکستان السلام. پیغام و درود از چکن و گلدوزی، گل پیرهنم در چمن نوروزی. تاقی بسرم کرته اطلس ببرم، با عشوه منم گل دختر نوروزی. بزم گل در چمن نوروز است، دور غلغل فکن نوروز است. تا به گردون سخن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان پیروز باد. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر از بوی خوشی لاله و ریحان و صنوبر. نوروزتان مبارک. سیر آمد و سیر آمد، نوروزی بخیر آمد. دنیا همه زیبا شد، زیبا همه دنیا شد. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. روشن بری راغان است، از لاله چراغان است. خوش چک چک باران است، آهنگ بهاران است. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. خوش گلخن نوروزی در پشت بیافروزی. خورم دل و خورم جان گوی به همه یاران. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. به همه جوانان تاجیکستان نوروز عالم افروز مبارک باشد. در گرد خانه نوروز خویش و تبار و یاران دوران یا که نزدیک باید که جمع آیند. باشد که سیر بینند سالی دراز همراه، با هم دیگر بسازند، با هم دیگر بپایند. هر استان نوروز. سمنک در جشن و کفچه زنیم، دیگران در خام و کفچه زنیم. سمنک در جشن و کفچه زنیم، دیگران در خام و کفچه زنیم. سمنک در بهار است، سمنک زنده دار است. نوروز مبارک. سمنک در بهار است، سمنک زنده دار است. شادی سال یک بار است، نوروز مبارک. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر از بوی خوش و لاله و ریحان صنوبر. ای خداوند زمین و آسمان، تا به نوروز دیگر ما را رسان. ای چشمه جوشیده نوروز مبارک باد.
ای کم دلی ترسیده از عشق فرو بگذار، ای عاشق شوریده نوروز مبارک باد. امروز بهار آمد با خنده نگار آمد، بس از پی کار آمد. نوروز مبارک باد، فیروزی مبارک باد. وطن آزادم نوروزت مبارک، شکوفی بختی فیروزت مبارک. نوروز مبارک باد. با صمیمیت خاص شما را با جشن فرخنده نوروز خجسته‌فی تبریک و مبارکباد می نمایم. سومنک تنها یک طعام نیست، بلکه رمز زندگی نو، خوشبختی، سبزش و امید است که با دست و دل و نیت پاک، زحمت‌های دست جمعانه و محبت مردم آماده می‌گردد. چه خیلی که به همه ما عیان است، همه جشن و مراسم‌های ملی ما تاجیکان در شهر پنجکند باستانی با یک شکوه و شهامت خاصه جشن گرفته می شود که سومنک رمز بهار است، میله شب زنده دار است. این خوشی سال یک بار است، سال دیگر یا نصیب. نوروزتان خجسته و فرخنده باد. سومنک در چشم کفچه زنیم، دیگران در خواب کفچه زنیم. سومنک در چشم کفچه زنیم، دیگران در خواب کفچه زنیم. سومنک در چشم کفچه زنیم، دیگران در خواب کفچه زنیم. در عید خان نوروز خویش و تبار و یاران دورن یا که نزدیک باید جمع آیند. باشد که باز بینند سال دراز همراه، با همدیگر بسازند، با همدیگر بنازند. من گواهی بچه‌جک مایده کوسه باید در دام نیک سبزم، در زرگی بسازم از رانه بارا مزددیم بدستم. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد برآمد، بلبل به تماشای دفوچند برآمد برآمد برآمد. مرغان هوا جمله کردند پرواز، مرغ دل من از قفسی تن برآمد برآمد. امروز طبیعت با نفس بهار بیدار شده است. دلهایمان از شادی نوروز لبریز است و در چنین روزی پر از فراغت ما با رمز برکت و فراوانی یعنی سومنک نوروز عالم افروز را با صمیمیت بی اندازه پیشواز گرفته ایستاده‌ایم. برای مردم تاجیک سومنک تنها طعام نوروزی نیست. سومنک این رمز برکت و فراوانی، سومنک این صبر مردم، سومنک این رمز وحدت است. بگذار مثل این سومنک شیرین که با مهر و محبت، آرزوهای زیاد و نیت پاک آماده گردیده است، زندگی هر یک مردم
دیارمان شیرین و پاک باشد. بگذار نوروز امساله به هر یک خاندان ما فیض و برکت، به دلهای ما شادی و سرور و به تاجیکستان عزیز صلح و پیشرفت بیشتر را آورد. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد، مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. گیم شما را السلام بانی دایردکی گیم شما را السلام لفظ ما لفظی زبانی مادری گیم شما را السلام سلام و درودی به پایان به شما مهمانان عزیز من همه شما را با فرارسی عید بهار و نوروز عالم افروز تبریک و مبارکباد میگم. بگذار بهار این ساله پرفیض باشه و شما مثل گلهای بهاری شکوفان باشه. С Наврузом поздравляю, встречайте Новый год. С весною будет вам счастье и радость в дом войдет. فصل بهاران پهلوی لاله سبز سنبول در یاله باران بیبارد سنبول ولی که پروانه دارد چتر چو دارد از لاله برسد از آی باران کی می شود تر. نوروزی ما نوروزی جانم نوروزی ما باشد برابر خواهی به شب رفت یا برس باشد برابر ما سیهونی ما سیهونی مهرافزونی ما خواهی به شب رفت یا برس باشد برابر ما بادا مبارک عید گل تولیدی گل بادا مبارک عید گل تولیدی گل در
میزنی بر جانومه جان جان، سر به قدم های تو مهمانومه جان جان، خاکی راحت سرمه به چشمانومه، سبزی نرنگ آمدن مهمانومه جان جان، آتشکه میزنی بر جانومه جان جان، سر به قدم های تو مهمانومه جان جان، خاکی راحت سرمه به چشمانومه. اما خالی بری رویت منم یار، همان داری که خوش بوید منم یار، چرا بهوده میگردی به صحرا، بیزن تیره که آفویت منم یار، همان خالی بری رویت منم یار، همان داری که خوش بوید منم یار، چرا بهوده میگردی به صحرا، بیزن تیره که آبرویت منم یار، سبزی نرنگ آمده مهمانومه جان جان، آتشکه میزنی بر جانومه جان جان، سر به قدم های تو مهمانومه جان جان، خاکی راحت سرمه به چشمانومه، سبزی نرنگ آمده مهمانومه جان جان، آتشکه میزنی بر جانومه جان جان، سر به قدم های تو مهمانومه جان جان، خاکی راحت سرمه به چشمانومه. بسانی چهره لیلا میخندد بر صحرا، بسانی چهره لیلا میگیرد بر گردون، بسانی دیده مجنون، بسانی دیده مجنون، بسانی دیده مجنون، سبزی نرنگ آمده مهمانومه، آتشکه میزنی بر جانومه، سر به قدم های تو مهمانومه، خاکی راحت سرمه به چشمانومه، سبزی نرنگ آمده مهمانومه، آتشکه میزنی بر جانومه، سر به قدم های تو مهمانومه، خاکی راحت سرمه به چشمانومه. نوروزتان مبارک. سلام ای دوستان ای دوستداران، السلام، مهربان و دلستان و چهره خندان، السلام، زندگی از مهربانی های ما گل میکند، مهر یاران، مهرداران، مهربانان، السلام. جشن نوروز یکی از جشن‌های باستانی آریان میباشد. اساسگذار این جشن باستانی در تاجیکستان نوین پیشوای معظم ملت بابا جان عزیز من امام علی رحمان میباشد. نوروز را به مناسبت به تخت نشستن شاه جمشید بنیاد کردند. درباره این در شاهنامه ابوالقاسم فردوسی که امروزها من نیز در قطار دیگر فرزندان وطن و فرهنگ پروری بابا جانم امام علی رحمان به شاهنامه خوانی آمدگی فرستادم، چنین اشاره شده است: چو خورشید تابان میان هوا، نشسته برون شاه فرمان روا، جهان انجمن شده بر تختی اوی، فرمانده از فره بختی اوی. دست و دمن گل شد، باغ و چمن گل شد، بینگر چگونه سر به سر خاکی وطن گل شد. آمده بهاری نازنین بر این دیاری نازنین. نوروز شد و آوای خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای کر و چنگ برآمد، مرغان دل نوا کردن بعد مرغ دل مست